ASUS ProArt RTX 4070 Ti OC کارت گرافیکی ارزشمند از خط تولید محصولات پروآرت ایسوس که ویژه ورک استیشن ها و سیستم های تولید محتوا به صورت بهینه طراحی شده. این محصول از آخرین فنهای توسعه یافته اکسیال تک ایسوس با قدرت پرتاب باد بیشتر و 21% بزرگتر از پره‌های نسل قبل، همزمان با کاهش حرارت و افزایش بازده، نویز بسیار کمتری را تولید میکنه. این پردازنده گرافیکی با کلاک 2760 مگاهرتز در حالت اوسی، 2730 مگاهرتز در حالت پیشفرض با 12 گیگابایت حافظه از نوع GDDR6X در کنار 7680 هسته کودا و سرعت حافظه 21 گیگابیت بر ثانیه با مموری اینترفیس 192 بیتی میتونه همزمان 4 صفحه نمایش رو با رزولوشن دیجیتالی 8K در 3 خروجی دیسپلی پورت 1.14A و یک خروجی HDMI 2.1A پشتیبانی بکنه. فنهای این کارت گرافیک در جهت مخالف یکدیگر حرکت میکنن تا پراکندگی باد در میان پرهای هیت سینک رو به حد اکثر برسونن. اما به دلیل تکنولوژی 0 دسیبل ایسوس این فنها تا دمای 50 درجه سانتیگراد کاملا متوقف بوده و با افزایش دما سرعت حرکت فنها هم به صورت تدریجی بیشتر میشه. طراحی سیستم خنک کنندگی این کارت با هیت سینک و لوله های حرارتی جدید به گونه‌ایه که فقط 2.5 اسلات از فضای مادربرد رو اشغال میکنه و با طراحی برد بهینه‌تر نسبت به قبل دفع حرارت بسیار بهتری رو داره. این محصول نیز همگام با دیگر تولیدات حرفه‌ای ایسوس از تکنولوژی آتو اکستریم استفاده میکنه که به صورت کاملا مکانیزه با لحیمکاری یک مرحله‌ای که خطا رو در تولید به حداقل میرسونه. همراه با این کارت گرافیک یک پایه جهت کنترل وزن، یک مبدل 16 پینی به همراه 3 ماه اشتراک رایگان ادوبی کریتیو کلاود با تمام امکانات و نرم افزارها در اختیار شما.